شینجی میکامی یعنی خالق سری بازی های محبوب رزیدنت ایول بعد از جدایی از کپکام کارش رو تو استودیوی تازه تأسیس خودش یعنی تنگو گیم ورکس شروع میکنه و اینطوری میشه که بازی های د ایول ویدین 1 و 2 ساخته میشن. بازی هایی که به قدری محبوب میشن که خیلی از طرفدارای بازی های مثل رزیدنت ایول منتظر انتشار شماره سوم این بازی یعنی د ایول ویدین 3 هستن. شاید بد نباشه بعد از تعطیلی استودیوی تنگو گیم ورکس فکت های جالب این سری بازی ها رو بررسی کنیم و در آخر اخبار و شایعات پیرامون انتشار شماره سوم د ایول ویدین رو هم بررسی کنیم. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شما این با 20 فکت جالب درباره سری بازی های The Evil Within. در 28 اکتبر سال 2010 زنیمکس میدیا، شرکت مادر ناشر معروف بازی‌های ویدیویی یعنی بتزدا سافت‌ورکس، خالق سری بازی‌های فالاوت، اعلام میکنه که میکامی با استودیوی خودش تنگو گیم ورکس به زنیمکس پیوسته. میکامی در سال 2014 کارگردانی شماره اول بازی د ایول ویدن رو انجام میده. کارگردان شماره دوم بازی یه بازیساز آمریکایی ساکن ژاپن به نام جان یوهاناس. جالبه که بدونین یوهاناس کارگردان بازی های فای راش هم هست. فیس مدل کاراکتر سباستیان یه بازیگر آمریکاییه به نام انسن ماونت. تو بازی دستگاهی وجود داره به نام استم که آدم‌های مختلف با وصل شدن بهش وارد دنیای ذهنی میشن. جالبه که بدونین این دستگاه احتمالاً با الهام از فیلم سینمایی میتریکس طراحی شده. صدا پیشه کاراکتر سباستیان کاستیانوس در سری بازی‌های د ایول ویدن بازیگر و صدا پیشه به نام مارکوس بوبوسیچ. اون در چندین فیلم و سریال بازی کرده و اخیراً در سریال اورفن بلک ظاهر شده. تو اوایل چپتر 14 بازی د ایول ویدن 1 اگه وندینگ ماشین پایین پله برقی رو بررسی کنین، به جای اینکه دستگاه بهتون ژل بده یا مهمات، دوتا بچه مانستر از دستگاه میزنه بیرون. در ابتدای چپتر دوم بازی د ایول ویدین 1 یه صحنه وجود داره که ما رو به شدت یاد بازی رزیدنت ایول 1 اوریجینال میندازه. از اونجایی که کارگردان د ایول ویدن و رزیدنت ایول خود شینجی میکامیه، این شباهت اصلا نمیتونه تصادفی باشه. تو DLC کانسیکوئنس از بازی دی ایول ویدن 1 قبل از اینکه به آخر بازی برسین، اگه به مغز یا همون هسته دستگاه استم شلیک کنین، ناگهان تیتراژ پایانی به نمایش در میاد. اما در ادامه کیدمن به خودش میاد و میفهمه خیالاتی شده. تو یکی از دوتا DLC بازی The Evil Within 1 به نام کانسیکوئنس و تو چپتر سوم اگه دستگاه وندینگ ماشین رو 15 بار بررسی کنین، پوستر روی یکی از دیوارا میفته و اگه از حفره پشت اون پوستر یه نگاه بندازین با این صحنه روبرو میشین. در ابتدای چپتر 4 بازی د ایول ویدن 1 اگه همه جسدهای به دار آویزون شده رو بندازین پایین و آتیششون بزنین، با یه صحنه بسیار عجیب روبرو میشین. تو چپتر 13 بازی د ایول ویدن 1 شما میتونین پوسترهایی رو از بازی‌های بتزدا یعنی دیزانرد و فالوت 3 روی دیوار پیدا کنین.
چپتر سوم از بازی The Evil Within 2 اگه درب سفید رنگ پشت یکی از کامیون ها رو باز کنین و واردش بشین، یه آیتم عجیب به نام میستریس ماشین یا دستگاه مرموز پیدا میکنین. البته اگه بازی ولفنشتاین نظم نوین رو بازی کرده باشین خیلی هم عجیب نیست. تو اون بازی یه دستگاه عجیب وجود داشت که در واقع سگ‌های رباتیک نازی ها بودن. تو چپتر 13 بازی The Evil Within 2 وقتی تو قسمتی از شهر هستین میتونین یه اکشن فیگر سبز رنگ پیدا کنین که در واقع کاراکتر اصلی بازی دومه. تو همون چپتر 13 اونجایی که وارد هتل پناهگاه یا سانکچوئری هتل میشین، یه فنجون روی پیشخوان پذیرش هتل میبینین که در واقع اشاره‌ای به بازی دیگه بتزدا یعنی پری که فنجان مشابهی تو اون بازی هم دیده میشد. یه آیتم کالکتبل جالب دیگر رو تقریبا در انتهای بازی The Evil Within 2 اونجایی که دوباره به خونه برمیگردین میتونین پیدا کنین. اگه یکی از قفسه ها رو بگردین یه عروسک پیدا میکنین که در واقع همون کله صندوقی بازی The Evil Within 1. در قسمتی از بازی وقتی توسط آینه وارد منطقه ذخیره و ارتقای بازی میشین، یه موسیقی آرامش بخش تو پس زمینه در حال پخش شدنه. این موسیقی در واقع قطعه‌ایه به نام کلر دو لون که سازندش یه آهنگساز قرن 19 فرانسویه به نام کلود دوپوسی. شینجی میکامی تو یه مصاحبه عنوان کرده بود که بازی The Evil Within یه سروایول هورور واقعیه که المان‌های اصلی بازی‌های این سبک رو میتونین به وضوح تجربه کنین. اون همچنین از اینکه بازی‌های سروایول هورور دارن به سمت اکشن شدن پیش میرن انتقاد کرده بود. The Evil Within 2 به بازی‌های بتزدا ادای احترام کرده، اما یکی از اونا که به سری بازی‌های فالوت اشاره داره خیلی جالبه. آدمک والت بوی یعنی همون پسر آبی پوش از سری بازی‌های فالوت، آیتمیه که پلیرها میتونن در جریان چپتر 6 بازی و اینجای نقشه پیداش کنن. جالبه که تو بخش توضیحات آیتم نوشته شده که این آیتم چیزیه که بازیکن‌ها اونو میشناسن اما نمیتونن دقیقاً به یاد بیارن که از کجا میشناسنش. بعد از انتشار بازی بسیار موفق هایفای راش و در حالی که استودیوی تنگو در اوج فعالیت حرفه‌ای خودش قرار داشت و بازی هایفای راش جوایزی مثل بهترین انیمیشن رو از مراسم معتبر بفتا دریافت کرده بود، مایکروسافت در یک حرکت عجیب و غریب استودیوی تنگو رو به همراه یه سری دیگه از استودیوهای خودش تعطیل کرد و اینطوری شد که سرنوشت آیپی های موفقی مثل The Evil Within در حاله‌ای از ابهام قرار گرفت. البته شینجی میکامی قبل از این جریانا از استودیو جدا شده بود. البته استودیوی کره کرافتن ناشر بازی پرطرفدار پابجی استودیوی تنگو گیم ورکس رو میخره، ولی بنا به شرایطی صاحب آی پی هایفای راش میشه و آی پی هایی مثل The Evil Within همچنان در اختیار مایکروسافت باقی میمونن و سرنوشتشون هنوز در حاله ای از ابهام قرار داره. حالا که 9 سال از انتشار بازی متال گیر سالید فانتوم پین این شاهکار هیدئو کوجیما میگذره، بد نیست فکت های جذاب این بازی رو با هم مرور کنیم، از قسمت های سانسور شده بازی تا اختلافات کوجیما و کنامی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جذاب درباره بازی متال گیر سالید فانتوم پین. بازیگر کاراکتر کوایت تو بازی یه مدل هلندیه